صبحتون بخیر دوستان عزیز. امیدوارم که همتون صحت و سلامت هستید. ما شکرانه الله سازیم خوبه. ما کودکات завтрак تیار کردیم. یا دو روز شدم خیلی دلشون میکشم، هم خیلی کردیستمشونه. ای بولوش سیر میکنم، خیلی سیر. این سیر خوش رایده، تیلزیتر. به نهایت سیر خوش رای. حاضر میمونم کم ترک پمیدورش میپزه. بعد ایره دبالش میمونم. باید 10 minut دیگه میسته میگیرم. 5-10 minut. به نهایت بامزه میشود. هیچ نیست. این باتونایو کالباسه مایونز نداشتم تا کچوپ کردم. هیچ گپ نداره کدام مایونز داره با مایونز بکنید. به نهایت خوب میشود. اینا کم تر ایستاده 10 minut گرفتم شینکو. سیره خیلی گذروندم ای تیورکا. دبالش میمونم. بعد در دуховка میمونیم گشته. برای نمی کم تر ریختنش برای وای چی موندم خیلی پرگامنتی بوماگا نمیخواد. خیلی دوستان عزیز همین ولاگا رو خوشرو تماشا کنید، گوش کنید. من همه سوالات جواب دادگیم. همون سوالایی که جواب دادگیم با همون سوالا رو در همون ویدیویی که جواب دادگیم در همون ویدیو می نویسن. خوشرو گوش کنید، همش جواب هسته. میمونیم 10 minut دیگه با میگیریم. با اینم خیلی دوستان عزیز تیار شد. کودکا حاضر میخورن. همین دو بودگمون میخورن. سونیا نمیخورن گفت. دیدم تیار کردگیم خیلی که دلش کشید با میخورن. ایو سمرام سینیمات که نیلیف ششتی نمیجا میخورن نصیب باشه. جوشه نکیم. به نهایت سیروش خیلی غاز متیه. سیروش بیلی یوسه. دوستان عزیز و مهربان بگه مردک مرغ آوردگی بود. من میره تر کدام آنده بودم. تر گفته مارینوات کدام آنده بودم. برای مارینواتش سویوی سوس چی پیاز و بعد پریپراوا روغن مایونزش کمتر بودم. نکیم چی کده بودم انداخته بودم. اینه میخیل مرغ البته که حلال. بعد ما همی یگان چیه که روغنه که داشته باشه یا که پوستش همش خوش رو تازه میکنم. اینم خیلی حاضر در دуховка میمونیم با مدت 1 ساعت در فالگل پیچونده میمونم. بعد که کمترک بگیم پختک درونش بعد هوی میمونیم سرخه که خوش رو شود. بعد خواستم که در برش 1-2 تا کارتوشکا امونم. اینم خیلی حاضر میمونیم. دوستان عزیز و مهربان نمیخواد کارتوشکا رو کلانتر ریزه کردم. مرغ موندم. بعد همو соусе که همی پیاز قطعی مرغ بود هوایده اومیخته کردم. بعد موندم دیجا. بعد دوستان عزیز من را با او خاطر نمیکنم که شما نمیتونید یا که یگان چی دیگه فقط برای موتیواسیا خسته ایدمی پختن شوید برای همون میکنم. تمام من میدونم که همه زنای تاجیک پخت و پزه میتونم. برای همون یگان گپی چی ننویسید که ما میتونیم. گو خیلی دخترکای هسته محقول نیسته شونه با مدرویان تماشا میکنن. محقول نباشه ببروید برید. مجبوری نیسته. یگان جو مجبوری نیسته. اوزی یگان کردم یا یگان ویدیو تماشا کنید مجبوری نیسته. برای همون برید محقولیتون رو تماشا کنید. هستن آدمایی که ذوق میکنن تماشا میکنن میخزن تیار میکنن. اینه میخیل خیلی حاضر در دуховка میمونم. بعدم پخت با نشان میتیم. دوستان عزیز و مهربان اینه میخیل مرغی ما تیار شد. ماهی گفتستم به نهایت بوی خوش رو کردستم. من ایجاش گرفتم چشیدم برای نمکش. برای که ما به نهایت همین نمک در پرابلم دارم فقط بسیار میکنم. برای وای چشیدم نه خوش رو کردای نمکش. نمیخیل خیلی تیار شد. به ما اشتیای تمام کسی خود دسته اشتیای تمام. خیر دوستان عزیز تا ولاگ‌های آینده در پناه خدا باشه. نم خیلی کشیدم.
به نهایت بامزه. شما هم کنین بخورین، پشیمان نمیشوید.